برفتند خوبان و برگشت زال، شب دیر یازان به بالای سال. رسیدند خوبان به درگاه کاخ، به دست اندرون هر یک از گل و شاخ. نگه کرد دربان برآراست جنگ، زبان کرد گستاخ و دل کرد تنگ. که بیگه ز درگاه بیرون شوید، شگفت آیدم تا شما چون شوید. بتان پاسخش را بیاراستند، به دلتنگی از جای برخاستند. که امروز روزی دیگرگونه نیست، به راه گلان دیوی واژونه نیست. بهار آمد از گلستان گل چینیم، ز روی زمین شاخ سنبل چینیم. نگهبان در گفت که امروز کار، نباید گرفتن بدان هم شمار. که زال سپهبد به کابل نبود، سراپرده شاه زابل نبود. نبینید که از کاخ کابل خدای، بزین اندر آرد به شبگیر پای. همه روزش آمد شدن پیش اوست، که هستند با یکدیگر سخت دوست. اگر تان ببیند چنین گل به دست، کند بر زمین تان همان گاه پست. شدند اندر ایوان بتانی تراز، نشستند با ماه و گفتند راز. که هرگز ندیدیم زین گونه شید، رخی همچو گل روی و مویش سپید. برافروخت رودابه را دل ز مهر، به امید آن تا ببیندش چهر. نهادند دینار و گوهرش پیش، بپرسید رودابه از کم و بیش. که چون بودت آن کار با پور سام، به دیدن به است ار به آواز و نام. پری چهره هر پنج بشتافتند، چو با ماه جایی سخن یافتند. که زال آن سوار جهان سر به سر، نباشد چونو کس به آیین و فر. که مرد است برسان سرو سهی، همش زیب و هم فر شاهنشهی. همش رنگ و بوی و همش قد و شاخ، سوار میان لاغر و برفراخ. دو چشمش چو دو نرگسی آبگون، لبانش چو بسد رخانش چو خون. کف و ساعدش چون کف شیر نر، هوشیوار و موبدل و شاهفر. سراسر سپید است مویش به سر، از آهو همین است و این است فر. بروخ جعدی آن پهلوانی جهان، چو سیمین زیره بر گلی ارغوان. که گویی همه آن چنان بایدی، وگر نیستی مهر نیفزایدی. به دیدار تو داده ایمش نوید، گهی بازگشتن دلش پر امید. کنون چاره کار مهمان بساز، بفرمای تا بر چه گردیم باز. چنین گفت با بندگان سروبون، که دیگر شدستی برای و سخن. همون زال کو مرغ پرورده بود، چنان پیر سر بود و پژمرده بود. برخ شد کنون چون گل ارغوان، سهی قد و زیبا رخ و پهلوان. رخی من با پیشش بیاراستید، بگفتید و زان پس بها خواستید. همه گفت و لبها پر از خنده داشت، رخان همچو گلنار آگنده داشت. چنین گفت پس بانوی بانوان، پرستنده ای را کزیدر دوان. به مژده شبانگه سوی او شوید، بگویید و گفتار او بشنوید. که کامد برآمد بیارای کار، بیا تا ببینی مهی پرنگار. پرستنده با بانوی ماه روی چنین گفت کاکنون رهی چاره جوی. که یزدان هر آن چت هوا بود داد، سرانجام این کار فرخنده باد. همه کار سازید رودابه زود، نهانی ز خویشان او هر کی بود. یکی خانه بودش چو خرم بهار، ز چهره بزرگان برو برنگار. به دیبای چینی بیاراستند، طبقهای زرین بپیراستند.
می و مشک و عنبر برآمیختند، عقیق و زبرجد فرو ریختند. بنفشه، گل و نرگس و ارغوان، سمن شاخ و سوسن به دیگر کران. همه زر و پیروزه و جامشان، بر روشن گلاب اندر آشامشان. از آن خانه دخت خورشید روی، برآمد همه تا به خورشید بوی.